بسم الله الرحمن الرحیم. به ویدیو دوم لکچر هشتمتان خوش آمدید. قسمی که در ابتدای از لکچر در ویدیو اولش ما درباره یک کنترل استراکچر و کنترل استیتمنت ها گپ زدیم که از جملهش گفتیم که در این لکچر و این سلسله لکچر که چند تا را خواندیم بعد از این یکی از کنترل استراکچر و یکی از کنترل استیتمنت ها را میخوانیم که عبارت از سلکشن است. و در سلکشن ما قسمی که در مون دیاگرام دیدیم ما چی گفتیم کرده میتونیم که بنابر یک شرط ما فیصله میکنیم که کدام بخش پروگرام ما رن شه و کدام بخش پروگرام ما رن نشه. ولی او شرط که ما میماندیم اکسپرشن که جور میکردیم در اوجه ما بولین ولیو کار داشتیم و گفتیم که ما بعضی از آپریترها را استفاده میکنیم که در آخر برای ما یک بولین قیمت میتن که توسطش ما اکسپرشن جور کرده میتونیم. توسط از او آپریترها ما لاجیکل یا به اصطلاح کمپریزن کرده میتونیم. با استفاده از او آپریترها ما میتونیم که یک شرط بانیم یک دیسیژن بگیریم که عبارت از ریلیشنال آپریترها بودن. و بعدا هم گفتیم که استفاده از او ریلیشنال آپریترها را که ما چرا فار اگزامپل ریلیشنال اپراتور را استفاده کرده یک بولین ویلیو میکشیم صفر یک ترو فالس میکشیم. استفادهش ما در کنترل استراکچر و کنترل استیتمنت ها میبینیم که از جمله کنترل استراکچر ها در سلکشن گپ میزدیم و از جمله سلکشن استیتمنت ها که ما داریم اولین و بسیار ابتداییش که است وان وی سلکشن است. وان وی سلکشن با چی معنی چرا ما یک قسم نام برش میدیم؟ به خاطر از این بیان که با هم ببینیم. اولا ساینتکس وان وی سلکشن طوری است که ما نوشته میکنیم F یک ریزرو ورد یا یک کیورد از در C++ و بعدا در داخل قوسا یک اکسپرشن می باشه. اکسپرشن یعنی که همو افاده که همو با اصطلاح فرمولی که یا همو استیتمنت که همو انسترکشن که ایوالویت میشه به صفر و یک. اینجا اکسپرشن طوری باید باشه که در آخر به صفر و یک ایوالویت شود یا به اصطلاح دیگه با ترو فالس ترجمه شود. جوابش در ترو یا فالس ما گرفته بتانیم. این قسم یک اکسپرشن ما اینجا نوشته میکنیم. اینجا هدف اکسپرشن از او فرمول از او افاده از او استیتمنت است که جوابش به صفر و یک یا ترو فالس برای ما باید بده. بعداً با اساس از اکسپرشن فیصله میشه که استیتمنت رن شوه یا رن نشوه. این را ما میگیم سلکشن. گفتیم نه که بنابر یک شرط ما فیصله میکنیم که یک استیتمنت پروگرام ما یک انسترکشن پروگرام ما یک هدایت یا هم یک کار انجام شوه یا نشوه. پیش از این که ما ایف داشتیم یعنی پیش داری که ما نخوانده بودیم استیتمنت ها را که ما نوشته میکردیم استیتمنت اول استیتمنت دوم استیتمنت سوم استیتمنت چهارم کلشان در یک سیکونس در یک فلو رن میشد. ولی حالی ما میخوایم که نه در هر حالت نباید یا رن شود یا باید فیصله شون بنابر یک شرط. اگر شرط درست میشه ما میخوایم استیتمنت رن شود، اگر شرط درست نمیشه ما نمیخوایم استیتمنت رن شود. So for that we use this one way selection. و این سنتکس عمومیش است، شکل عمومیش است که ما اینجا میبینیم. با این شکل ما میتونیم از استفاده کنیم. اکسپرشن هم ما جور میکنیم، استیتمنت هم در اختیار ماست ما نوشته میکنیم. هر استیتمنت که بنابر از اکسپرشن بنابر شرط ما میخوایم رن کنیم. و ایف که در رنگ آبی است یک کیورد است یا ریزرو ورد است یعنی به همین شکل باید نوشته شود. قسمی که سی اوت یک کیورد است، سی ان یک کیورد است، اندل است، با می ترتیب اف یک کیورد است. از اول میشناسه سی پلاس پلاس. The statement is executed if the value of the expression is true. قسمی که گفتیم این statement چی وقت رن میشه، چی وقت کار خود انجام داده میتونه، چی وقت ترجمه میشه و چی وقت رن میشه اکزیکیوت میشه وقتی که جوابی از اکسپرشن ما true باشه. اگر جواب از اکسپرشن فالس شد استیتمنت که داخل وجود داره ای باز رن نمیشه. The statement is bypassed if the value is false. Program goes to the next statement. یعنی که استیتمنت که زیر اف میایه اگر ای اکسپرشن فالس جواب میده بازی بایپاس میشه یعنی که رن نمیشه و پروگرام ادامه میده با استیتمنت بعدی. اف خودش چی است؟ اف در C++ یک ریزرو ورد است. ریزرو ورد قسمی که ما خواندیم یاد گرفتیم بعضی از کلمات در C++ می باشه که با C++ معرفی شده می باشه
سی پلاس پلاس در سی پلاس پلاس یک کار مشخص داشته می باشه و را ما ریزرو ورد یا کیورد ها میگیم. با می اساس f در سی پلاس پلاس یک ریزرو ورد یا یک کیورد است. آلی پیش از اینکه ما این را تشریح کنم براتون که چطور f کار میکنه، میایم عملا یک مثال f میبینیم. ما میرم در ID و یک نو سورس فایل از اینجا میگیریم hash include iostream using namespace std and main function. در داخل main function ببینین اولا ما از ابتدا براتون اینجا در مثال میخوایم واضح بسازم. ما باز استیتمنت ها اینجا نوشته میکنم هر چی ممکن باشه، یعنی که استیتمنت های ساده سی پلاس پلاس. مثلا ببینین ما اینجا سی اوت نوشته میکنم سی اوت hello یم endel. باز نوشته میکنم سی اوت how are you and then endel. باز فرضاً سی اوت what is your name باز ended. تیس فرضاً ما اینقدر ایسی استیتمنت ها رو نوشته کردیم. استیتمنت در داخل من اولین کاری که انجام میشه ای باید پرنت شوه hello، بعداً دوم how are you، سوم what is your name. ببینید اگر ما رن میکنم و این پروگرام در فولدر ذخیره میکنیم 08 class B. So this is how what we get. جواب پروگرام ما یا ریزلت پروگرام ما. ببینین چند استیتمنت نوشته کردیم در داخل مین فانکشن خود در داخل پروگرام 1 2 3 و با کدام سیکونس با کدام ترتیب. اول هلو، دوم how are you، سوم what is your name. اینجا ببینین در جواب قسمی که نوشته کردیم با مو سیکونس با مو ترتیب ما جواب میگیریم. اول هلو رن میشه بدون کدام قید و شرط، دوم how are you رن میشه، سوم what is your name رن میشه. ای فلو اکزیکیوشن ما چی گفتیم؟ سیکونشل فلو یا نورمال فلو. به شکل عادی، به شکل تسلسلی، به شکل یک سیکونس از اول تا آخر کل استیتمنت ها از بالا به پایین رن میشه بدون کدام قید و شرط. چی اگر فرضاً ما بخوایم که ای استیتمنت سیومی در هر حالت رن نشه؟ فرضاً ما از یک نفر پرسان میکنم هلو و بعد پرسان میکنم که how are you. اگر او برام گفت که فاین، ما میگم که صحیح است. آلی بگویا برش که what is your name. اگر او برام دیگه چیز گفت بجز از فاین، گفت که not fine not feeling well، باز من نمیخوام که با او دیگه گپ بزنم، نباید که سوال ازش کنم که what is your name. آلی در این حالت در هر حالت ازش سوال میشه که what is your name. مثلا ببینید اینجا ما یک در ابتدا یک string variable میگیرم، string مثلا state نامی وریبل ما شد و اینجا بعد از hello ای که برای ما میگه how are you ما میخوایم که جواب از او را بگیرم. نه cn میکنم state حالت و ممکن نوشته کنه که fine، ممکن نوشته کنه که not fine. بعدا میآید که what is your name، در آخرش هم یک question mark میمانیم. ببینیم که در sequential flow در هر وقت و در هر حالت این کار انجام میشه. این را باز رن میکنم به شکل hello how are you. statement اول رن شد variable create شد. statement دوم رن شد میگه برای ما hello. statement سوم رن میشه میگه how are you، این شد how are you. statement چهارمی که رن میشه cn state، اینجا منتظر است که ما برایش state بتم یک value بتم که دو variable ذخیره کنه. مثلا value که ما میتونم عبارت از fine است. for example not fine not fine enter میکنم. باز بعد از اینکه سین انجام شد با statement بعدی رن میشه که برای ما میگه what is your name. آلی قسمی که پیشتر گفتیم این پروگرام که رن میشه top to bottom در یک sequential way در یک sequential form رن میشه. یعنی که قسمی که پیشتر گفتیم از بالا با پایین کل استیتمنت ها در می سلسله که نوشته کردیم در می سلسله یا رن میشن. اول ایران میشه، دوم ایران میشه، سوم ایران میشه، چهارم سین میکنه و پنجم برای ما میگه که what is your name.
ما پیشتر گفتم چی میخوایم کنم. ما میخوایم که درست است اولی رن شوه، دومی رن شوه، سومی رن شوه و چهارمی رن شوه، ولی بعد از این که در چهارم برای ما استیت داد، ما نمیخوایم که ای را در هر حالت رن کنم. قسم کاری در هر حالت رن میشه. ما میخوایم که بنابر قیمت استیت فیصله کنم که اگر فاین گفت خب بعدا نامش پرسان شوه ایران شوه دیزیور نیم، و اگر فاین نگفت باز خب ما نمیخوایم که کمیونیکیشن ادامه باتم، سو ما تا به این نفر ادامه باتم که میخوای که ما خوب نیستم، باز نمیخوایم که برش بگویم که what is your name. یعنی که استیتمنت پنجمی ما کی است، در اینجا ما میخوایم که یک فیصله صورت بگیره، یک دیسیژن صورت بگیره. این هر زمان قسمی که عادی واری رن نشه. باز ما چی میکنیم اینجا؟ ببینید اینجا ما ای استیتمنت خدا که ما نمیخوایم در هر حالت رن شوه، ایره در داخل سلکشن استیتمنت میگیرم که عبارت از اف است. یعنی ببینید اف اینجا نوشته میکنم کیورد است و بعدا در داخل قوسای اف یک اکسپرشن باید باشه، اکسپرشنی که جوابش true false است و او را ما چطور گرفته میتونیم true false ما از ریلیشنال اپراتور میگیریم. نه قسمی که فرضاً ما میگم the state ما از یوزر ولیو میگیرم. نه فرضاً ما اینجا میگیرم که وقتی که state مساوی شد با fine در او وقت باز بگویا که what is your name. این کمی پیش میارم تا که شما بفهمین که ای آله مربوط به ازی میشه. اگر ای بخشش true گفت باز اف چی میکنه؟ در داخلش چیزی که وجود داره ای یک استیتمنت ای رن میشه. اگر ای true نشد فال شد باز ای رن نمیشه. آلی ببینین رن میکنم. خب استیتمنت اول دوم سیومی رن شد هواری. در استیتمنت چهارم از ما ولیو میخواه است سی استیت. فرضاً ما انتر میکنم که فاین انتر. بعد از این آمد با استیتمنت بعدی ای جدید در استیت ما چی را انتر کردیم؟ فاین. فاین مساوی با فاین میشه ای میگه true. با اف که true رسید مستقیما داخل میاد و داخل چیزی که داره میگه what is your name برای ما پرینت شد. ببینین اگه پروگرام ما سر رن میکنم آلی باز میگه hello how are you و اینجا منتظر استیت است. ما فرضاً انتر میکنم که not fine انتر. not fine انتر کردم استیتمنت بادی رن نشد. what is your name از ما پرسان نکرد. چرا نکرد؟ دیگه چی صورت میگیره ببینیم. در حالت not fine یک استیتمنت رن میکنیم. وقتی که در داخل من فانکشن میایم و این استیتمنت اولی رن میشه چی میکنه؟ با نام state یک وریبل میسازه به این شکل. هدف از این استیتمنت ای است که در مموری یک جای باشه به نام state. هدف استیتمنت دومی وقتی که رن میشه برای ما پرینت میکنه هلو. اینجا ما میبینیم هلو. صحیح شد. وقتی که استیتمنت بعدی رن میشه تا این مرحله ما سیکونشلی روان هستیم. یک استیتمنت یک پشت دیگه رن میشه میگه که how are you. اینجا ما عملا میبینیم در جواب how are you. یه هم درست شد. در استیتمنت بعدی cn شده. اینجا منتظر بود نی که ما یک ولیو بتم. او ولیو که ما دادم عبارت از not fine است. این از ما گرفته در وریبل state انداخت. یعنی که دی وریبل state آلی چی وجود داره؟ not fine به شکل. وقتی که این استیتمنت بعدیش رن میشه اینجا سلکشن صورت میگیره. یعنی که انتخاب میشه که این استیتمنت بعدی what is your name رن شوه یا نشوه. چطور؟ اینجا ببینین یک ریلیشنال اپراتور استفاده کردیم. اگر ای را ما ای طرف بیارم و حل کنم چی نوشته کردیم که state مساوی با fine است. state یک وریبل است نی. دی وریبل چی وجود داره؟ not fine. یعنی که یک string است اینجا not fine ای string. آیا ای string مساوی است با string fine؟ چی فکر میکن؟ not fine با fine مساوی است؟ البته که نه. ای میگه false و ای false وقتی که ای افاده حل میشه و false با if میگه if داخلش چیزی که وجود داره او را رن نمیکنه. با می سبب است که اینجا ما what is your name اینجا نمیبینیم. و پیش چرا what is your name دیدیم؟ به خاطر که اینجا ما در state fine انتر کرده بودم از با جای not fine و اینجا fine مساوی میشد با fine. این میگفت true. وقتی که true با if میرسه چیزی که در داخل if است او رن میشه. اینجا برای ما میگفت که what is your name. so that is
how we use selection statements. به این شکل ما از selection statement ها استفاده کرده میتونیم. این selection statement که عبارت از if است دو بخش داره. دو بخش کلان. وقتی که ما یک if نوشته میکنیم، خب این بالا کل چیزا رو من کامنت میکنم دیگه که او رن نشه. وقتی که ما یک if statement نوشته میکنیم، if اولا کیورد if نوشته میکنیم، بعدن قوسای if که شروع میشه، قوسای کوچک که پرانتزیس ما میگیم، در این بخش if ما یک کندیشن نوشته میکنیم، یک شرط. قسمی که اینجا میبینین یک شرط ماندیم که آیا قیمت value state variable مساوی با فاین میشه نمیشه. هر قسم شرط بوده میتونه. و بعدن چی وجود داشته می باشه اینجا؟ body condition، body if ساری. این body if وقتی رن میشه وقتی که این کندیشن if جوابش true باشه. اگر جوابی کندیشن false بود باز این بادی بایپاس میشه، ایگنور میشه، این رن نمیشه. قسمی که دی حالت ما دیدیم. اگر در state variable قیمت دا یوزر فاین انتر میکنه، فاین مساوی میشه با فاین، جواب ازی میشه true که باید میرسه بادیش هرچی که در داخل بادیش باشه، سی اوت سی هرچی باشه او رن میشه. و اگر قسمی که دی حالت ما دیدیم قیمت ازی مساوی با فاین نشد، یعنی که این شد فالس، باز بادی رن نمیشه. این جنرال ساینتکس یک if structure یا if statement است که توسطش ما سلکشن کرده میتونیم. سلکشن هرچی بوده میتونه. مثلا ما میخوایم که بگویم let's just say یک نفر ورد داده میتونه یا نمیتونه. So what I'll do، ما یک string variable create میکنم برای name و یک integer variable create میکنم برای age. عالی. این اردو value از یوزر میگیرم. So I'll just see out. تا این بخش خود انشاءالله میفهمین. value گرفتن و variable جور کردن. enter your name و اینجا cn میکنم name، بعدن see out enter your age و اینجا cn میکنم قیمت age. تایی شد؟ آره. این پروگرام رن میکنیم. بالا کل چیزا را کامنت کردیم، یعنی تنهایی یادی در پروگرام وجود داره و وجود ندارن. so if I run this برای من میگه enter your name، یعنی که از اینجا که شروع شد استیتمنت اول وریبل نیم جور میشه، استیتمنت دوم وریبل ایج جور میشه، استیتمنت سوم میگه که enter your name، اینجا ما دیده میتونیم برای ما میگه enter your name. استیتمنت چهارم میگه cn name، یعنی که اینجا که بلینکینگ میکنه از یوزر نام میخواه. فرضاً من انتر کردم علی. با استیتمنت بادی رن میشه میگه که enter your age، ما در مسیج دیده میتونیم enter your age. با استیتمنت بادی که رن میشه cn age، اینجا بلینکینگ میکنه برای ما منتظر است ما قیمت بدیم. فرضاً ما دادم اینجا 50. صحیح شد؟ تا این مرحله پروگرام ما سیکونشلی روان است. اول دوم سوم چهارم پنجم ششم یک استپ با استپ رن میشه. ولی اینجا فرضاً ما میخوایم که بنابر عمر انتر شده یک شرط بانم. ما بگویم که اگر عمر از 80 کده کلان بود بگویه که تو رای داده میتونی، اگر نی نمیتونی. این کارش دور بکنیم. فرضاً ما میگم if اگر age، قیمت age خو انتر میشه، اگر رو قیمتی که انتر شده بزرگتر از 18 بود، بعدن اینجا من نوشته میکنم سی اوت، بعد از if مستقیما استیتمنت که میای او دا بادی if حساب میشه. اینجا نوشته میکنم که you can vote به شکل ای هم شو اندل ببینید. حالا رن میکنم. فرضاً برای من میگه name علی، age مثلا 11. برای من چیز میگه؟ هیچ چیز نمیگه. همین پروگرام بدون تغییر باز رن میکنم. name علی، عمر باشه 25. برای من چی میگه؟ you can vote. عالی. این استیتمنت که است you can vote در یک حالت بریم گفت، در یک حالت بریم نگفت. اینجا سلکشن صورت میگیره، انتخاب میشه که استیتمنت رن شوه یا رن نشوه. این استیتمنت رنش مربوطی از این شرط میشه. اگر این شرط true میشه این رن میشه، اگر این شرط false میشه این رن نمیشه. این را ما میگیم selection statement یا به اصطلاح control statement. دوم گپ
بادی یک اف کاندیشن اگر یک استیتمنت داشت، را ببینین تنها و تنها یک هدایت، یک استیتمنت است. باز بدون کدام قوس و کدام چیز، هر استیتمنتی که مستقیما بعد از اف وجود پیدا میکنه در بادیش حساب میشه. ما گفتیم نه شکل عمومی چی است که اول اف و کاندیشن باشه بعدن بادیش. اگر این قسم حالت بود که تنها و تنها یک استیتمنت ما میخواستیم در بادی اف حساب کنیم، بعدن هر چیزی که بعد از اف مستقیما پایین میایه او در بادی اف حساب میشه. مگر او اگر یک استیتمنت باشه قسمی تنها یکی، اگر دو استیتمنت باشه باز استیتمنت اولی در بادی اف حساب میشه، دومی نمیشه. مثلا ما اینجا میگم که صحیح شد اگر از 18 کده کلان بود، یک خب بگویه که یو کن ووت، دوم برش بگویه که for example vote to the right person by شکل एंडल. और दो स्टेटमेंट असतात नाही. अवल स्टेटमेंट में कि यू कैन वोट, दोन स्टेटमेंट में कि वोट टू द राइट पर्सन. وی اردو استیتمنت برای کی باید باشه؟ برای نفر که از 18 کده بالاست. اول برش بگه که ووت داده میتونی، دوم برش بگه که به درست نفر ووت بده. ببین اگر من رن میکنم نیم علی و عمر از 80 بالا نوشته میکنم، مثلا باشه 20. چی میگم؟ You can vote and vote to the right person. درست است، درست معلوم میشه. ولی اگر عمر از 18 کده خورد باشه باز ببینین یک فرق داره. ما فرضاً انتر میکنم علی عمر باشه 12. چی میگه؟ vote to the right person. استیتمنت اول چی بود؟ you can vote. او را پرینت نکرد ولی استیتمنت دوم پرینت کرد. وی استیتمنت دوم در هر دو حالت پرینت شد. اگر عمر از 18 کده خورد بود هم برشی پرینت شد، اگر عمر از 18 کده کلان بود پیش که ما 25 انتر کرده بودم هم برشی پرینت میشد. چرا؟ به خاطر که این استیتمنت دومی که از هیچ مربوط اف نمیشه. اف از اینجا شروع است تا اینجا، چیزی که ما میالی انتخاب کردم. این گرچه ما در امو قطار نوشته کردیم ولی مربوط اف نمیشه. اف ایرا در بادی خود حساب نمیکنن. وقتی که ما قسمی اف نوشته میکنیم تنها استیتمنت اولی که بعد از اف میایه ای در بادیش حساب میشه. دیگه استیتمنت های بادی 2 3 4 5 هر چقدر که پایین ما نوشته میکنم در بادی اف حساب نمیشه. خب چی اگر ما بخوایم که در بادی اف هر دو استیتمنت حساب کنم؟ وقتی که از یک کد زیاد انستراکشن یا استیتمنت باشه دو شرط و قید، باز ما قوسا را میمانیم. بادی و قسمی جور میکنیم، قسمی که بادی ما نجور کردیم قسمی قوسا بازو بسته میکنیم. ولی در داخلی قوسا 2 3 4 5 هر چند استیتمنت نوشته میکنم. ببینید یک کات میکنیم یا پیست، کلشان در بادی حساب میشه. این بادی فایجا شروع است تا اینجا. ولی استیتمنت 3 باشه 4 باشه من نوشته کرده میتونم. فرضاً من اینجا نوشته میکنم for example be responsible citizen. صحیح؟ so I'll just enter. علی ببینین رن میکنم. فرضاً میگم نام علی عمر باشه 10 سال. یک استیتمنت هم رن نمیشه. 1 2 3 گرچه بعد از اینکه من اینجا انتر کردم 3 استیتمنت وجود داره. You can vote to the right person, be responsible citizen، ولی یکیش هم رن نشد به خاطر که ای ار3 استیتمنت ها را ما در بادی اف انداختیم در این قوسای اف و تا که ای کندیشن ترو نشه بادی اف رن نمیشه. ولی در ایج ما دار انداختیم نی. اگه ای کندیشن رن میشه چی میگه که ایج یعنی که 10 بزرگ از 18 است، این میگه فالس. با اف که فالس میرسه در داخل بادی چیزی که وجود داره او را رن نمیکنه، بیرون میبره. و اگر فرضاً همی پروگرام پس سر مرن میکنم نیم علی باشه و ایج فرضاً 45، ببینین هر 3 استیتمنت رن میشه. You can vote to the right person, be responsible citizen. So this is selection. This is F. ولی پس اگر بریم بعد دیاگرام کی کار چطور انجام میشه، قسمی که ما پیشترم در باری دیاگرام گپ زده بودم. وقتی که ما از بالا میاییم و پروگرام رن میکنیم، تایید پروگرام شروع است. اینجا ما میاییم با یک اکسپرشن، قسمی که اینجا ما میکرد از بالا یعنی قسم می آمدیم و پروگرام رن میشد. اینجا رسیدیم با اف کندیشن و در داخل اف اینجا یک اکسپرشن وجود داره. بعد از اکسپرشن کار اف شروع میشه، یعنی که آمدیم بر از اکسپرشن. all اکسپرشن
ممکن دو حالت داشته باشه، یعنی که این چیزی که نوشته کردیم ایج کلان از 18 است، این دو حالت داره، یا ترو است یا فالس است. هر اکسپرشن در اف داخل اف که باشه همی دو حالت داشته می باشه، یا ترو یا فالس. اگر ترو شد باز استیتمنت که در بادی اف قرار داره او رن میشن و بعد از اینکه او رن شدن بعد از اف چیزی که اگر وجود داشت او رن میشن. اگر اکسپرشن فالس شد استیتمنت که در داخل بادی است او رن نمیشه. ببینین بعد از اینکه اکسپرشن فالس میشه مستقیما ما از اف میبرایم بیرون. این حالت شما ببینید اف اکسپرشن داره، اگر این اکسپرشن ترو میشه استیتمنت هایی که این استیتمنت ها یا یک استیتمنت یا چند استیتمنت که در داخل اف است رن میشن و بعد از اینکه یا رن شدن چیزی که بیرون از لوپ اف باشه اینجا او رن میشه، یعنی که بیرون از اف میبراین. اگر ای اف فالس میشه داخل اف چیزی که وجود داره او رن نمیشه و مستقیما بیرون از اف میاد. این را ما میگیم وان وی سلکشن. خب حالا چی اگر ما بخوایم که به خاطر غلط شدن به خاطر فالس شدنش هم یک کاری انجام بده، یعنی به خاطر درست بودنش خو گفت که اگر ایج عمر زیادتر از 18 بود، یعنی که یک نفر اگر از 18 که سنش بالا بود خب برش میگه که ووت بده، درست ووت بده و آدم با مسئولیت باش. ولی اگر یک آدمی که عمرش 18 که خود از برزو هیچ چیز نمیگه. ببینید به خاطر که با بی پایین از اف ما هیچ چیز ندارم علی و اینجا نوشته میکنم 10 برزوی نفر هیچ چیزی نیست، عمرش از 18 پایین است. ما میگم که نه، اگر عمرش از 18 پایین بود برزی هم یک چیز بگویه، ولی او چیزی که برزو میگه برای کسی نگویه که عمرش از 18 که زیاد است، و برای کسی که این چیزا را میگه که عمرش از 18 بالا است برزو او گپ نزنه. فرضاً او گپ چیست؟ او گپی است که ما میخوایم برش بگویم کسی که عمرش از 18 پایین است سی اوت please wait a while you are still a kid. بیشک این استیتمنت هم میخوایم رد کنم. ببینین اگر ما می قسم نوشته کردیم بیرون از بادی اف ای باز در هر حالت رن میشه. اگر من را رن میکنم خوی علی باشه عمرش 10 باشه برای چی میگه please wait a while you are still a kid. اوکی فاین. ولی اگر یک نفر که عمرش از 18 بالا باشه، ببینین علی و 25، باز برش میگه you can vote to the right person be a responsible citizen. ولی یک گپ هم باز میگه please wait a while you are still a kid. این چرا برای زیادم بگویا؟ یعنی که این استیتمنت هیچ مربوط اف نمیشه، بیرون از اف قرار داره، در هر حالت رن میشه. قسمی که بالا استیتمنت ها در هر حالت رن میشن، ولی ما میخوایم که را بخش اف بسازم. بخش اف قسمه که اگر این شرط درست میشه خو ای سه گپا برش میزنه، ولی اگر غلط میشه ما هیچ چیز ندارم. به خاطر از این ما دیگه شکل اف داریم که او را میگیم تو way selection یا اف else. یعنی اگر درست میشد خب بادی اف رن میشه، ولی اگر غلط میشه باز جایی که قوس اف بسته میشه. اینجا ما میتونیم یک else نوشته کنیم. else هم یک کیورد است. else یعنی که اگر او گپ غلط است بازی بادی خود ممکن داشته باشه و داخل بادیش ما ببینین این استیتمنت از اینجا کٹ میکنم و اینجا پیست میکنم به این شکل. آره ببینین می پروگرام پس از سر رن میکنم. اینجا برای ما میگه enter your name علی، enter your age مثلا باشه 25. برای ما چی میگه you can vote to the right person be a responsible citizen. all right fine. ایرا باز رن میکنم، نیم باشه علی، عمر باشه 5 سال. چی میگه please wait a while you are still a kid. آل یک کمی منطقی شد نی لاجیکل شد. برای هر دو حالت یک جواب داره. کسی که از 18 بالاست برایش یک جواب داره، کسی که از 18 پایین است برایش یک جواب داره. وای چطور کار خدا میکنه؟ اولی را یک تشریح بکنیم. وقتی که میای با اف ای جایی شرط است. شرط ممکن true شوه ممکن false شوه. اگر true شد بخش اول اف رن میشه، اگر فالس شد بخش else اف رن میشه. در else هر چیزی که نوشته کردیم و این را ما میگیم. این مثال ها رو شما با خود کار کنین. این را ما میگیم two way selection. در two way selection چی میشه؟
این شکل میگیره if else. در وان و سلکشن ما else پارت نداشتیم، تنها if. به حالتایی که تنها اگر یک گپ درست میشه یک کار انجام شوه، اگر غلط میشه اون نمیفهمه چی کنه. ولی در این شکل اگر درست باشه میفهمه چی کنه، اگر غلط باشه میفهمه چی کنه. قسمی که شما اینجا میبینین. if در داخل if یک اکسپرشن یا یک کندیشن وجود داره. این اکسپرشن و کندیشن ممکن دو حالت داشته باشه، جوابش یا ترو باشه یا فالس. اگر ترو شد استیتمنت اول رن میشه، اگر فالس شد میای با else بخش و استیتمنت دوم رن میشه. به خاطر ترو بودن میفهمه که چی کنه، ای به خاطر فالس بودن میفهمه که چی کنه در if else. ای هم همی گپی که ما گفتیم. else هم قسمی گفتیم، قسمی که if یک ریزرو ورد است، از اول به C++ معرفی شده. همی قسم else هم در C++ یک ریزرو ورد است و این شکل مکملی else if است. ای هم دیاگرامش پیش که خواندیم، او دیاگرام تنها if بود، این دیاگرام if else است. در او اگر فکرتان باشه این بخش هیچ وجود نداشت، این قسمی بود که اگر اکسپرشن ترو میشد میفهمید که استیتمنت باید رن کنم، ولی اگر اکسپرشن فالس میشد و مستقیما بیرون از اف میبرامد. ولی در این شکل else ما چی داریم؟ ما میاییم به اکسپرشن. اگر اکسپرشن ترو میشه به طرف این طرف میاییم و این استیتمنت اول رن میشه، بعد از این پروگرام از اف میبراه. و اگر این اکسپرشن فالس میشه باز میای در بخش elseش ما یک استیتمنت داریم، بعد از این که رن میشه پروگرام از اف میبراه. This is if else. این هم یک مثالش است، شما بخوانین و حل کنین. قسمی که موج یک مثال دیگه را کار کردم و دیگه ما گفتیم compound or block of statements. معمولا اگر ما تنها یک استیتمنت داشته می باشیم باز ما با if و if else قوسا را اضافه نمی کنیم. ولی اگر از یک کد زیاد استیتمنت می خواهیم که داخل بادی if و یا داخل بادی if else داشته باشیم، باز با if و else پارتش این قوسا را اضافه می کنیم. این را میگیم compound statement یا block of statement. یعنی چند تا استیتمنت باشه، 1 2 3 4 5 و می خواهیم کلی استیتمنت ها داخل بادی حساب شود، باز با if این قوسا را اضافه می کنیم. ایرا بلاک آف استیتمنت میگیم. این قوس بلاک جور میکنه. ولی اگر تنها یک استیتمنت باشه با if باز نیاز بلاک نیست، یک استیتمنت if اتوماتیکلی در بادی خود حساب میکنه. قسمی که اینجا میبینیم. همین مثال ما کار کردیم. if یک شرط است، کندیشن است. اگر عمر زیاد از 18 بود بازی بلاک رن شود. در این بلاک ممکن هر چند استیتمنت باشه. و اگر ای غلط شد باز میای با else و ای بلاک رن میشه. ای بلاک ممکن چند استیتمنت داشته باشه. Next is your homework. Write a program that asks for 2 numbers and find the greater number. یک پروگرام نوشته کنین در C++ که از اتان 2 عدد بخواه. فرضاً enter number 1 و شما enter number 1 و شما انتر فرضاً کنین 10. باز بگویا که enter number 2 شما انتر کنین 15. باز پروگرام اینجا باید براتان بگویا که بزرگترین عدد چی بود. فرضاً اینجا بگویا که greater value is بین 10 و 15 کدامش بزرگتر است؟ 15. هر یکش که بزرگتر بود براتان بگویا. این قسم یک پروگرام نوشته کنین با استفاده از if یا هم if else پرکتیس تانه بکنین و دیگه مثال ها را و دیگه موضوعات انشالله در لکچری با دیگه میزنیم. That's it for this lecture. Practice well and we'll see in the next class.